درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما تا الان منوهای فایل، ادیت و عرض به حضورتون کنم که کامپوزیشن رو به شما توضیح دادیم و عرض به حضورتون کنم که کامپوزیشن رو که ساخت کامپوزیشن رو به صورت کامل بهتون آموزش دادیم. بقیه منوهاش نیاز داره که توی کار انجام بشه. منوی لیر هم به همین صورت، مثلا من برای که فعال بشه یک لایه اول ایجاد کنم و میدید که تازه فعال میشه. ما یک نیو داریم که انواع اقسام لایه ها مثل تکست، سالید، لایت، کامرا، نال آبجکت، شیپ لایر و انواع اقسام مثل ادجاستمنت لایر، کانتنت فیل لایر رو مختلف تا دلتون بخواد اینجا وجود داره که اینا هر کدومشون تنظیمات مربوط به خودشو داره و من این که اگه بیام یک توضیح کلی بدم به شما، میبینید فقط از سرباز کردنه. پس من الان یک توضیح اجمالی میدم که هر کدومشون چی ان این منوها، خب، و بعد میریم و به صورت عملی دیگه کار انجام میدیم، نه به صورت تئوری. منویی که پیش رومونه کامپوزیشن که باش آشنا هستید، برای ساخت همین کامپوزیشنیه که قبلا توی قسمت نیو کامپوزیشن که میساختیم بهتون توضیحشو دادم که کامپوزیشن دقیقاً چی هست. و لیرها رو داریم که انواع اقسام لایه هاست. خب مثل نرم افزاری مثل فتوشاپ که احتمال داره باش کار کرده باشید، ما شکل‌های مختلفی از لایه داریم. میتونه لایه ما عکس باشه، میتونه تکست باشه، میتونه عرض به حضورتون کامرا باشه، میتونه نال آبجکت یک لایه صفر خالی هستش که حالا یک سری کاربردهای مربوط به خودشو داره و انواع اقسام مختلف لایه ها، از نورها گرفته تا چیزهای دیگه که اینا نیاز به توضیح مفصل داره و کاربردهای بسیار زیاد و پیچیده که مثلا من منوی لیر رو بخوام بهتون توضیح بدم، خود شاید بشه مثلا کل منو 30-40 قسمت کار باش طول بکشه. و همینطور منوی افکت ها هستش توی نرم افزار افتر افکت که دیگه کلا اسمش هم به همینه. انواع اقسام افکت های مختلف رو داریم. خب من اشتباهی که بیام از توی منو اینها رو توضیح بدم و افکت ها توی افتر افکت انقدر زیاد هستن که من نه تنها 30-40 جلسه بلکه 200 جلسه هم بخوایم براش وقت بذاریم تمام نمیشه و یک انقدر تنظیمات پیچیده و مفصلی دارند که ما فقط باید به صورت عملی یک سری تکنیک ها رو بهتون باهاشون آموزش بدیم که هر کدوم از اینا چه کاربردی دارن، چه کاری میشه باشون کرد و غیره. افکت ها تاثیر مستقیم روی حالا عکسای ما، ویدیوهای ما و هر فوتیج دیگه‌ای که توی صفحه داریم میذارن و میتونیم با این افکت ها کارهای مختلفی انجام بدیم. ولی خب ما با افکت ها از اینجا کار نمی کنیم و اصلا کار کردن با افکت ها از این پنجره یه جوره اشتباهه. من افکت ها رو از اینجا پیدا کنم، افکت اند پریست. افکت ها پنجره است اینجاست و حالا هر جایی که خودتون دلتون بخواد میتونید تنظیمش کنید و همه‌شون میتونید از اینجا سرچ کنید. یعنی به جای اینکه اینجا دنبالش بگردیم میتونید اینجا سرچ کنید. ما افکت ها رو دیگه از این بعد از اینجا با هم دیگه کار میکنیم و از جلسات آینده دیگه میریم سراغ کارهای عملی، دیگه تئوری زیاد توضیح نمیدیم. قسمت بعدی پنجره انیمیشنه که مربوط میشه به انیمیت کردن کارامون و عرض به حضورت کنم که چیزایی که مربوط به کی فریم ها هستن. در واقع اگه نگاه کنید بیشتر این مسئله‌ای که اینجا داره مربوط به اد کی فریم کردن، تاگل هولد کی فریم، کی فریم اینترپولیت و کی فریم ولوسیتی. و عرض به حضورتون کنم که چیز دیگه‌ای که میمونه پنجره ویوه. پنجره ویو همین مشخصات ظاهری نرم افزاره که ما کلی توضیح دادیم در موردش. خب و مثلا از اینجا میتونید رولرها رو فعال کنید. عرض به حضورتون کنم میتونید این گاید هایی که هستن، خط راهنما، اینا رو میتونید فعال یا غیر فعالشون کنید و عرض به حضورتون کنم که مدل های مختلفی از گاید، شو گرید رو بزنم گرید بندی بشه و حالت های مختلف که اینا هم همش طی پروژه های عملی باید یادش بگیرید. ببینید اگر اینا رو در حال حاضر توضیح نمیدیم و میخوایم در پروژه عملی توضیح بدیم، توضیح اینا الان کار بیهوده و عبثیه، چون اینا نیازمند اینه که شما کار با افتر افکت رو دیگه کاملا یاد گرفته باشید. و الان من هر چقدر توضیح بدم مثلا سالید چیه، لایت یا نورها چی ان، کامرا چه کاربردی داره، مثلا یه کامرا اگر بسازیم بیام توضیح بدم، برای شما ملموس و قابل لمس نیست، فقط در حد تئوری میمونه و توی قسمت عملی بهتر میشه. و منویی که میمونه یه هلپه که هلپو دیگه اصلا کلا کارش نداریم، مربوط به توضیحات نرم افزار و نمیدونم حالا ساین این کردن و آپدیت کردن نرم افزار که حالا توی موقعیت مکانی ما امکان پذیر نیست. و یه پنل دیگه هست به اسم ویندو که یک پنل بلند بالاست
که پنجره های ما توی نرم افزار اینجا هستن، اکستنشن ها اینجا هستن که میخوایم اکستنشن های مختلفی رو نصب کنیم روی نرم افزار و همچنین ورک اسپیس ما از اینجا میشه مدیریتش کرد. من فقط این تنها چیزی که اینجا هستش و بهتر یه توضیح اجمالی در موردش بدیم ورک اسپیس هستش، چون بقیه اینا همشون پنجره‌های مختلفن که هر کدوم جداگانه توضیح دارن. یعنی مثلا من میام آدیو بخوام بگم، براش ها رو بخوام بگم، کاراکتر رو بخوام بگم، اینا هر کدومش خب ویدیو مربوط به خودش رو به صورت کامل داره. من ویندو باز میکنم و یک توضیح بهتون بدم. شما توی نرم افزار که کار میکنید بسته به کاری که انجام میدید و هدفی که از کار کردن با افتر افکت دارید، این محیط شما، محیط کاریتون که بهش میگم ورک اسپیس توی افتر افکت متفاوت باید بشه. خب مثلا یکی میاد میگه آقا من برای پینت، برای نقاشی کردن میخوام کار کنم، میاد محیط رو طبق اون میچینه. یکی میاد میگه آقا من میخوام، بذارید بیارمش اینجا، میگه که من میخوام انیمیشن کار کنم، به همچین شکلی در میاد. خب و مدل های مختلفی که اینجا داره. خب یکی میگه من میخوام با افکت ها کار کنم، افکت ها میاد مثلا براش سر دست در میشه اینجا. یکی میاد میگه که حالا به هر شکل دیگه میخوام با افزار کار کنم، ولی یه حالت دیفالت داره. خب که این دیفالتیه که معمولا رایج‌تره، من خودم با حالت دیفالتش بیشتر ارتباط برقرار میکنم، ولی این یه چیز کاملا شخصیه و من عادت کردم به این محیط. شما میتونید از همون اول به یه محیط شخصی سازی شده تر عادت کنید و اگر احیانا بخواید بیاید یک محیط شخصی سازی شده برای خودتون بسازید، اولین کاری که میکنید اینه که من میام یک سری تغییرات ایجاد میکنم. میگم آقا اولا که براشا بیان، خب بعد از ویندو بیام پینتو بیارم و همچنین اینفو هم بیارم. خب حالا هر کدوم از اینها رو سر جای مشخصی، مثلا پینتو من میذارم این بالا، بعد میام پریویو رو میذارم اینجا، کاملا شخصی سازی شدهش میکنم. حالا الان که چیزی که دارم میچینم افتضاحه، ولی خب بس این آموزشیه که بدونید چی به چیه، اینا دیگه شخصا نظر خودتونه. اینا رو که چیدم، اگر دوست داشتم و با میلم بود، برای اینکه سری بعد نرم افزار رو باز میکنم همه اینا نپریده بشه، میام از ویندو ورک اسپیس رو میارم، سیو از نیو ورک اسپیس رو میذارم. میگه اسمشو چی بذارم؟ میگم آقا مای ورک اسپیس. خب ورک نه ورل اینو که زدم اوکی رو میزنم، یک تنظیمات شخصی برای من ساخت. درسته؟ من اگه الان بیام اینا رو همه رو به هم بریزم، مثلا تو بیا برو اون ور دنیا، این بیاد، هر چیزی، خب بعد بیام از ورک اسپیس اینجا میبینم که مای ورک اسپیس وجود داره، خب میام ریست مای ورک اسپیس رو بزنم، برمیگرده به حالت قبلش، یعنی همین که آخرین تنظیمی که انجام دادم. خب و عرض به حضورتون کنم که اگر مثلا بیام هر تغییری که دلم میخواد، مثلا بیام اینو بزنم رو حالت لرن که یه شکل دیگه میشه، بعد بیام ورک اسپیس رو بیارم از اینجا، بعد برگردم رو مای ورک اسپیس، همون چیزی که آخرین بار تنظیم کردم خودم برای من به نمایش میذاره. اینم از بحث مای چیز ورک اسپیس. و چیز دیگه ای که وجود داره اینه که یه موقعی هست میخوای آقا رو مای ورک اسپیسی، خب میخوای تنظیمات جدیدی اعمال کنی روی همین، دیگه نمیخوام به ورک اسپیس جدید بسازی. میگم آقا من دیگه الان نمیخوام آدیو وجود داشته باشه، آدیو اینجا هست البته، نمیخوام کانتنت اور فیلد وجود داشته باشه، نمیخوام پریویو وجود داشته باشه، نمیخوام تولز، عرض به حضور شریفتون کنم که کانتنت اور فیلد و پراپرتیز و اصلا توی همه این مسائلم به کنار، میخوام افکت های من بیاد این طرف اصلا. خب بعدش میام توی ورک اسپیس اینجا به جای سیو از نیو ورک اسپیس، سیو چنج تو دیس ورک اسپیس رو میزنم و همه اینا روی همین ورک اسپیسی که هستم ذخیره میشه. و اگر مثلا من الان یه بار برم رو آل پنل که همه پنل ها اینجوری برای من لیست شدن مثلا نمایش بده و برگردم توی مای ورک اسپیس، میبینید که تنظیمات با آخرین تنظیماتی که تغییر داده بودم تغییر پیدا کرده. خب اینم از ورک اسپیس. باقیشون هم که اکستنشن ها هستن که یک مسئله کامل باید براتون توضیح بدیم و نصب کنیم یه سری ورک اکستنشن ها رو و چیز دیگه ای نمیمونه که توی این قسمت بهتون توضیح بدم. باید به صورت کامل از جلسه بعد وارد مبحث عملی بشیم، کار عملی انجام بدیم و توصیه میکنم که ویدیو رو رد نکنید، کامل گوش بدید هر چیزی که میگیم رو. افتر افکت پیچیدگی‌های زیادی داره، اگر یک قسمت رو از دست بدید
به صورت کامل اینجوری بهتون بگم که در مسائل بعدی که جلوتر میخوایم توضیح بدیم دچار گنگی و سردرگم میشید. این ویدیو رو لایک کنید لطفاً و کانال رو حتما سابسکرایب کنید که آموزش‌های خیلی حرفه‌ای تری جلوتر در پیش داریم، به صورت عملی و مستقیم میریم توی دل کار. خدا نگهدار.